سلام خدمت همه شما دوستان عزیز. رستم علی انوری هستم با یک سلسله از درس‌های اکسل. این دوستان عزیز امروز می‌خوایم درباره تغییرات سایز حجره سطر و ستون برای شما صحبت کنیم. این وقتی که ما شما می‌بینیم اکسل اول اگه باز کنیم، مثلا از اینجا می‌تونیم باز کنیم یا از اینجا یا کنترل ان اول. این اکسل با این اکسل فعلا در اینجا است تغییرات دیگری داره. این ها که هستن حجره ها و سطر و ستون ها کلش که یک سایز است، ولی در اینجا کمی تغییرات داریم. اینجا شما می‌بینید که مثلا این ستون عرض زیادتر است نسبت به ستون‌های دیگر، یا این ستون زیادتر است، ستون کمتر است و همچنان سطر ها. خب ما مثلا چجوری میتونیم به این رقم تغییرات ما بیاد، یا مثلا به خاص دلخواه ما چه رقم میتونیم که عرض و یا طول حجره ها رو تغییر بدیم. تو این چکار میکنیم؟ یک صفحه تازه باز کنیم. این مثلا شما میخواید مثلا فیلتون نوشته کنیم، مثلا نام نوشته کنیم، مثلا شرکت ساختمانی نوروزی. در اینجا مهم است وقتی ما شرکت ساختمانی نوشته کنیم، به خاطر که یکم طولانی تره، این مستقیما دو حجره رو در بر گرفتن. این چیز است که ما شما نمی‌تونیم. ما شما چطوری میتونیم که تغییر بدیم در یک حجره باید جایش باشه. چیکار کنیم؟ چند را داریم. اول ببینیم با کلیک روی اینجا، با دبل کلیک روی اینجا خودش مستقیم حجره به همان اندازه‌ای که نوشته ما شما نیاز داره اتومات خودش جور می‌کنه. ببینیم فقط در اینجا دو بار کلیک کنیم، ببینیم حجره جور شد. و یا مثلا از اینجا گرفته خود ما میتونیم که ایرا سایش رو تغییر کنیم. این یک طریقه دوم دوستای عزیز، مثلا ببینیم ما کل این سه تا رو میخوایم تغییر بدیم، انتخاب کنیم، راست کلیک، کلون بیت. اون فعلا 8.43 است. ما میتونیم کنار مثلا در چند تغییر بدیم؟ 20 یا مثلا 20. ببینیم وقتی ما 20 نوشته کنیم این سه حجره ما اتوماتیک کلشان عرضشون 20. و یا بخوایم دوباره به حال قبلشان برگردانیم، همینجوری مورد دهیم که کلون باید مثلا 16. از این طرف میتونیم تغییر بدیم و آسان ترین کارت میتونیم راست کنیم. و یا مثلا ما بخوایم که دیگه قسم تغییر بدیم، دیگه ببینیم در اینجا کلیک کنیم رو گیت، مثلا اینجا 15 است، مثلا اگر ما 30 نوشته کنیم از این دو برابر میشه. ببینیم و یا مثلا ما میخوایم که مثلا کل حجره های ما رو در یک قسم تغییر بدیم. چیکار کنیم؟ کلش انتخاب کنیم. وقتی این نشاره توی این کلیک کنیم همه صفحه انتخاب میشه. و یا کنترل ا عرضش میکنیم. انتخاب کردیم میریم در اینجا کلون بید. مثلا کلش چند باشه، مثلا بگیم کلش میگیم 16 باشه. ببینید تغییرات ما و میخوایم که از اینجا هم تغییرات بدیم. رو بید در اینجا مثلا 15 است، میخوایم کلش 30 باشه. ببینید تغییرات در حجره های ما آمد. حال مثل ما میتونیم با خیال راحت تر نوشته کنیم. مثلا این شرکت احمدی. خب با کنترل F یک میتونیم را بیاریم. ببینید از اینجا میتونیم ما وقت شرکت احمدی مثلا نوشته کنیم تغییرات دیگر از این شرکت هم انتخاب کنیم. در اینجا طرز خط را که ما میخوایم انتخاب کنیم. فونت های مختلف داریم که اکثرا با تایم میزنیم. ولیکن ها مثلا این خوبتره دیم و مثلا این ببینید از اینجا سایش هم میتونیم تغییر کنیم، مثلا 18 یا مثلا از اینجا میتونیم پول جبل کنیم، از اینجا میتونیم ایتالیک مایی یا مثلا زرش حرف بکشیم. از اینجا میتونیم مثلا حجره رنگ اندازی کنیم.
و یا مثلا رنگش رو برداریم نو کالر میگیم. از اینجا میتونیم که رنگ نوشته ما در رنگ خود میتونیم تغییر کنیم مثلا و از اینجا هم میتونیم مثلا نوشته ما را میدل در بین بیاریم به این طرف اینو از اینجا کفتن هم میتونیم ببینیم. از اینجا مثلا ورتیکال میتونیم به نوعی نوشته کنیم و میتونیم وقتی نوشته کنیم ببینیم در اینجا این قسمی میتونیم با کلیک در اینجا و اندازه یک جای کار بچینیم شرکت احمدی و مثلا ما میخواییم دوباره به حالت اول اختار داریم اینجوری میتونیم نوشته کنیم. اینجوری هر جوری که خودمون خواسته باشیم میتونیم که نوشته کنیم. یا مثلا ما میتونیم از اینجا بره تغییر درست دیواز در وقت که ما میدونیم مثلا شرکت احمدی مثلا 3 تا شرکت احمدی باشن در سال عایدات داشته باشه مثلا ماهانه 15,000 دلار معاش داشته باشن یعنی 30,000 دلار یعنی 12,000 دلار اینجا رو مثلا نشم خب دلار باشه وقتی مثلا دلار کنیم چیکار میکنیم؟ راست کلیک فرمت سیلز اینجا این کرنسی رو انتخاب میکنیم کرنسی از اینجا مثلا دلار آقا مثلا جمع کنیم چیکار میکنیم؟ اوتو سم کنیشه جمع یا مثلا اینجا مساوی سم میتونیم که رقم جمع. اون دوستای عزیز ما بسیار به راحتی تانستیم که سایز حجره های ما رو تغییر بدیم. هر سایز فرم خواسته باشیم میتونیم تغییر بدیم. بسیار برای آسان فقط انتخاب کنیم راست کلیک کالم ویت 16 مثلا میخواید 10 باشه کلیک ببینید تغییر کرد. یا مثلا اینجا باشه مثلا این رو میخوایم تغییر بدیم راست کلیک 30 مثلا میخوایم 15 باشه ببینید تغییر کرد. تغییر خودتان میتونید را نوشته کنید. بسیار تشکر میکنم.